برنامه نانگاه سرخ رو نگاه میکنید، مجله اجتماعی سیاسی که به زبانهای انگلیسی و فارسی روی کانال جدید پخش میشه. سلام به همگی، من مریم نمازی هم. و من فریبوز پویا هستم. در برنامه این هفته مصاحبه ای داریم با آرزو توکه از آلمان در رابطه با مذهب، ارزش‌های انسانی و مهاجرت. در ضمن در رابطه با نتایج اسفبار جنگ سوریه صحبت خواهیم کرد، مقابله با گشت ارشاد، بی‌حجابی و جداسازی، آزار جنسی در پرس تیوی، بازداشت گروه متال در ایران، بازداشت یک عروسک در عربستان سعودی و شیر دادن به بزرگسالان در سنت اسلام. با ما باشید. در هفته‌ای که گذشت اخبار زیادی هست که دوست داریم با شما در میون بذاریم. یکیش امکان داره همتون شنیده باشین و این اون خبریه که یک تحقیق جدیدی صورت گرفته و در این جنگ سوریه معلوم شده که حدود 470 هزار نفر کشته شدن، 11.5% جمعیت اون کشوره و در ضمن حدود 45% جمعیت مجبور شدن به نوعی فرار کنن. 4 میلیون به خارج کشور فرار کردن و 6.5 میلیون حدوداً در خود سوریه جابجا شدن. بعد اونها هم که تازه جابجا نشدن در تحت بمباران و کشتار جریانات و گروه‌های اسلامی متفاوت و در واقع دستبندی‌های مافیایی انواع اقسام اسلامی هستن و از طرف دیگه دولت سوریه. و خب تازگی یک جلسه بوده برای صلح در سوریه. وقتی شما اینو نگاه میکنین، لیست اینا رو نگاه میکنین، میبینی کسایی که دور میز نشستن از نماینده جمهوری اسلامی، عربستان سعودی، قطر، ترکیه، دولت روسیه، دولت روسیه، خود دولت سوریه، جنرات انواع اقسام گروه های نیمه فاشیستی و فاشیستی اسلامی که اونجا هستن، اینا همشون جزء جنایتکارای جنگی هستن. جنگ رو شروع کردن، مردم رو کشتار کردن، یک جامعه رو کاملا به نابودی کشوندن و نشستن دور میز در تو سرخ صحبت میکنن و در این حال که در مورد سرخ دارن صحبت میکنن، آدم دارن میکشن، دارن به طور مرتب اسلحه میفرستن اونجا. و جالبه که این دنیای وارانه رو چطور میشه توضیح داد به مردم. خب مسلمه که حق پناهندگی یه حق مسلم تمام کسانی هستند که از سوریه دارن فرار میکنن و در ضمن یه راه حل، مشخصا راه حلی نیست که جنایتکارانی که باعث جنایتایی که داره صورت میگیره هستن، اونا نمیتونن صلح در سوریه رو به وجود بیارن. به نظر من عکس العمل جهانی این باشه که تمام گروه های مسلح باید خلع سلاح بشن بدون استثناء، بمباران مراکز عمومی باید قطع بشه در جا و تمام نیروهای جریانات اسلامی باید از به یه شکل از این جامعه سرشون دستشون کنده بشه، از طرف حزب الله و جمهوری اسلامی و دولت اسد و از طرف دیگه جریانات اسلامی از داعش و غیر داعش و اونایی که به طریق عربستان سعودی و آمریکا مورد حمایت قرار میگیرن. این در واقع پاسخ اینایی که دور میز هستن نیست. دقیقا پاسخشون نیست. و خب میدونم که در سوشال میدیا خیلی ها با خبرن از اتفاقی که به یکی از خبرنگاران پرس تیوی صورت گرفت به اسم شینا شیرانی. ایشون مشخص شده و نشون دادن که دارن مورد اذیت و آزار جنسی از سوی رئیسشون داشتن می شدن که الان باعث شده مجبور بشن فرار کنن از ایران. آره و تمام صحبتهایی کرده، مکالمات تلفنی که داشتن ضبط کردن و پخش کردن، من معلوم نشون بوده که در این چیزی بیشتر از این در سازمانهای جمهوری اسلامی انتظار نیست، ولی وسعت این و چقدر و اینکه مردم دارن اعتراض میکنن و دارن کاری رو که ایشون کرده جرأت کرده بیاد بیرون و بیشتر و بیشتر این کار باید انجام بشه و حقوق زن و اینکه تحت
فشار قرار نگیره باید به یکی از موضوع اصلی جامعه قرار بکنه. دقیقا، و به نظرم نشون میده که چجوری میشه از حقوق زن دفاع کرد، نه از طریق قوانین جمهوری اسلامی که بیشتر جنایت علیه زنان یا رفتن به رؤسای پرس تیوی که جزء همون جمهوری اسلامی هن، بلکه افشاگری و ایستادن علیه چنین جنایتی و خشونت علیه زنان، آزار جنسی علیه زنان. و خب ما میبینیم که جنبش دفاع از حقوق زنان، رهایی زنان در ایران یه جنبش خیلی وسیع و قدرتمندیه، چه در الان فشارهایی که داره میاد به خاطر اینکه برای اجازه دادن زنان به استادیوم ها، به خصوص الان هفته دیگه میبینیم که مسابقه والیبال هستش. بله آره، و این جامعه جهانی به این قضیه اعتراض داره و خود مردم ایران اعتراض دارن و درهای استادیوم ها و مجامع ورزشی روی هم مردان و به خصوص روی زنان باید باز باشه و تمام جامعه ایران در واقع مجامع جمهوری اسلامی و قوانینش رو از مجامع ورزشی باید بیرون بندازه. و خب این مبارزه رو ما در راه های وجوه مختلف میبینیم و خب یکیش که خیلی جالبه یک اپ جدید روی سوشال میدیا که به آدما بهشون میگه که گشتای ارشاد کجا هستن که بتونن دورشون برن و بازداشت نشن. دقیقاً، و هر کسی که میتونه میدونه کجاست روی این اپ دقیقاً میگه اینجا گشت ارشاد وجود داره و با همکاری جامعه میشه گشت ارشاد رو در واقع خونسا کرد. و خب کسایی که این اپو درست کردن گفتن که چرا باید به خاطر یه حق خیلی ساده، اینکه حق طوری که دوست داریم لباس بپوشیم، هر روز اینطوری حق و حقوقمون پایمال بشه، و به همین دلیل این اپو درست کردن. و یه آمار خیلی جالبی گفتن، واقعا ناراحت کننده، که در سال 2014 حدود 3 میلیون نفر اخطاریه گرفتن به خاطر نوع پوشششون و 18 هزار نفر هم بازداشت شدن و به خاطر همین. این نشون میده که بعد از نزدیک 40 سال حکومت اسلامی هنوز نتونستن قوانین ضد انسانی خودشون رو به جامعه در واقع اعمال بکنن و هنوز مجبورن پلیس و محتسب و زندان و از جریمه و این چیزاست که، ولی کاملا ناموافقن. این لکه ننگین اسلامی به جامعه، تن جامعه ایران نمیشست. و خب این اپیه که به نظرم مفیده برای خیلی از جوامعی که دولت اسلامی داره، من جمله عربستان سعودی که ما میدونیم اخیراً یک زنی رو ویدیو گرفتن از یه زنی که داشت به طور خیلی وحشیانه کتکش میزدن همین پلیس ارشاد عربستان سعودی، به خاطر اینکه حاضر نبود صورتش رو مخفی کنه. دقیقاً همون کاری که جمهوری اسلامی میکنن عربستان سعودی هم دولتش هم میکنن. و خب اتفاقاً این پلیس ارشاد عربستان سعودی هم حتی یک عروسک رو بازداشت کردن به خاطر اینکه بی‌حجاب بوده. عروسکی رو که رفته بوده برای اینکه یه محصولی رو میخواستن باز بکنن، بچه ها که بیان ببینن، با عروسک هم اونجا باشه بازی بکنن، پلیس ارشاد عربستان سعودی آمده گفته که این عروسک حجابش اسلامی نیست و عروسک رو دستگیر کردن. احمقیت تا کجا؟ و آخرین خبری که دوست داریم باهاتون مطرح کنیم اینه که یک گروه متال هستش در ایران به اسم کانفس. دوتا از موزیسیناشون خسروی و ایلخانی، یکی 21 ساله یکی 23 ساله، بازداشت شدن و بهشون کلی چیز چسبوندن از اینکه مثلا آهنگاشون داره توهین میکنه به مقدسات و غیره. و خب خیلی خطرناکه براشون. و خب یه کمپینی شروع شده روی میدیای اجتماعی برای آزادیشون. دقیقا این کار جمهوری اسلامی ما رو یاد گروه هپی و خوشحال میندازه که سعی کردن دستگیر کنن و در واقع موسیقی رو و خوشحالی رو از جامعه ایران بکنن و ببرن. و این واقعیت اینه که موسیقی زیرزمینی تو ایران و روزمینی خیلی قویه، جوانای ایران همه به این علاقه دارن و به شدت، و این صحنه جنگ به علیه جمهوری اسلامیه. ما از تمام بینندگان برنامه‌مون میخوایم که به کمپین آزادی گروه متال
کانفس بپیوندن و کمک بکنن که اینا آزاد بشن. در فتوای احمقانه این هفته، این بار در رابطه با یه جنگی بین مفتیا و پژوهشگران و نمیدونم هر چی اسلامی که دارن دعوا میکنن روی حدیثی که گفته بود که عایشه میتونست به مردان بزرگسال شیر بده تا بتونن محرم بشن. دقیقاً این دعوایی که بین جناهای مختلف احمقهای دنیا درگیر هست. حتی توی یکی از تلویزیونهای مصر دعوا شده بین دو جناح در برنامه کتککاری شده. مثلا یکیشون بلند شده گفته نه حرفی که شما میزنید درست نیست. نه گفته که حدیث درسته ولی برای همه نیست. مثلا آره، یکیشون معتقد بوده که دوتاشون قبول دارن که شیر دادن عایشه حقیقت داره، پیغمبر هم گفته اوکیه، میتونین یه آدمای سیبیل کلوف میتونن شیر بخورن و هم محرم بشن. ولی صحبت بحث اینه آیا این شیر دادن و اینه که فقط مختص یه آدمای به خصوص و به قشر مشخصی از جامعه است یا به همه است، برای همه. اونایی که هوادار همگانی بودن شیر دادن هستن از صحنه فکر کنم خارج شدن و مخالفت میکنم با این قضیه. چند وقت پیش در کنفرانسی در آلمان با آرزو توکر صحبت کردم در رابطه با مهاجرت، اسلام و ارزش‌های انسانی. این مسابقه خیلی جالب، با ما الان نگاه کنید. آرزو توکر، thank you so much for joining us. You've written lots of books and I'm interested to tell our audience what sort of books you've written, what they're about. For me it's important. The first book was in three languages, in Turkish, Greece and German. And I made it with a Greece lady together. And this is very important for me because we took all the stories, all the poems about the connection of Greece, German and Turks together, about the war and about to get free. Because I'm really sure you have to speak with the persons logically and with the heart. And if you made bad things to other people, so you can't say, okay, I looked really like mathematics and that is wrong. Okay, this doesn't function. You must try to understand what you really did, what hurt the other person, and give a feeling that you feel that and will change that. And this was the reason why I made this book, and it was about the situation of Greece people in Turkey, and they must go away, and the Turks in Greece must go away to Turks after the war, and the German Nazis come to Greece and kill a lot of Greece people. So this was very important for me to speak, because we are living now together in Germany, in the new Germany, peaceful, but we have to remember the past for to make a nice future. This is the first book. And the last book is even very important for me. This is a small book. I made nearly 130 pages. The first 40 pages are a poem. I thought a lot of time about that. I could write 800 pages about the same poem. But I thought, no, I want to concentrate
really concentrate. And there is no word which is too much. Now, only 40 pages. And this poem tells the girls in Germany who killed by own family because of the honor. And I go back to the traditions, to the norms, to immigrating, to see the new world, to take them or give them. Which culture are existing around us, and what we see, and what we give, and what we take. This is the poem. And the second part of this book is about the women, about a mother who lost her daughter to an Islamic group. And they fight each other, and the daughter go away. And after that, after the mother says, go away, she understood immediately what she did. And she looked for her daughter, but she's gone. And so she's writing letters and try to explain what was her feeling, what is her logic, and why did she that or this so, and why she wants that she go out of this Islamic group. And in these letters, you even reading her past life, because she was in Islamic family and she fight it for her freedom and go out of them and try to make a very free a girl from her daughter who lives in freedom and without any borders. And her daughter becomes an Islamist. Yes, and her daughter becomes an Islamist. And I wanted to make this book like a letter to the girls who are going to Islamic groups. And in these letters, I explain what's important for to be democratic and for to be free woman. A free woman is a real honor woman, because she is knowing what she do. If a woman may, if anything happens in her life, she has to choose to say yes or no. And this is very important. Nobody is in no situation without any way. There are always two way possibilities, yes or no. It is possible. With the book, were you trying to reach the actual girls who were going, and have you heard anything from anyone who has read the book and its effects on them? I'm a long time now in this case to read Quran and to read the Hadith and to look to the Islamic groups. And I'm very sad about Turkey, my ex-country. I'm coming from Turkey. And that's the reason why I wrote that. It is not really an experience with this or this girl. I heard about a lot of women which have this problem. It's not explicit one girl. Do you think there is a way to resolve the situation, to stop young women from joining the Islamists, and how can that happen? Of course. I think it's very important to know that we can have values without religion. I must not have a religion for to know I have not to kill people. I must not have a religion for to know that I have to be loyal to friendship or to idea. I think important point is really education. Education and again education. Thank you very much. Thank you. امیدوارم از مصاحبه‌ای با آرزو توکر خوشتون اومده باشه. به نظرم نکات مهمی را مطرح میکنه آرزو، و یکیش خب این برای من چیزی که میدونین جالب بود، این احساس مادری که
سعی کرده دخترش رو تو آزادی و به طور آزادانه بزرگ کنه و این دختر رفته و اسلامی شده. یعنی یه بخشی از جامعه است به نظر من که کسایی که از جوامع اسلامی و اسلام زده در میرن میخوان توی جامعه بهتر زندگی کنن، میان گیر این جنرات اسلامی توی کشورهای اروپایی میفتن و بخشی یک قشر کوچیکی از این جوانا گرایش پیدا میکنن و داستانی رو که در واقع آرزو توی کتابش میگه در رابطه با همین قضیه است و اینکه چطوری میشه این دور باطل رو شکوند برای این بخش از جامعه، نه تنها درک کرد وضعیت مادر و خانواده رو بلکه کمک کرد که این وضعیت عوض بشه. خب مشخصا دعوا با جنبش اسلام سیاسی دعوای سیاسیه، ولی خب آموزش یه نقش مهمی بازی میکنه اینجا و خب آرزو روی همین تاکید میکنه. دقیقاً اون گفتمانی رو که وجود داره و اینکه میشه انسان بود، میشه تغییر داد، میشه کارهای متفاوتی کرد بدون اینکه مذهب وجود داشته باشه و این نقش مخرب مذهب رو در این قضیه رو باید کاملا شکاف و نشون داد و آرزو این کار رو توی کتاباش و شعراش خیلی قشنگ میکنه. عکسی که این هفته برای لحظه ای از زندگی میخوایم بهتونشون بدیم، عکسی از یک زن در ایران که یک پلاکاردی در دست داره علیه حجاب اجباری. و خب جالب اینجاست که این کجا اتفاق افتاده است؟ اصل مطلبه. آره، همون روزی رو که 22 بهمن که جمهوری اسلامی جشن میگیره و خب اسمشو گذاشته روزی رو که جمهوری اسلامی تأسیس شده، که در واقع به اشتباه تلاش میکنه واقعیت انقلاب 57 ایران رو که انقلاب مردمی رو بود از میبره، ولی تو این شرایط که جشن دولتی و اسلامی هست یک زن جوان اومده میگه که حجاب اجباری نباشه و این واقعا شجاعت خیلی زیادی میخواد و نمایندگی کل جامعه ایران و اعتراض ایران رو بر قوانین و جمهوری اسلامی رو نشون میده. و واقعیتش اینه که همه ما رو نمایندگی میکنه، چه در ایران و چه در هر کشوری که یک جنگی هست علیه حجاب اسلامی، علیه قوانین شرعیه، علیه اسلام سیاسی. واقعا دم این زن جوان گرم، به همه ما قوت قلب داد. امیدوارم از برنامه این هفته خوشتون اومده باشه و تا هفته آینده امیدواریم هفته خیلی خوبی داشته باشین و تا اون موقع میبینیمتون. Goodbye. Bye.